سوسکه رو رویا میخواد بگه. What's the magic word, mommy? نه بلندتر بگو. هیچ کس نبود. خب یه خاله سوسکه بود تا درستی از او پس کرد. پس کرد رفت و رسید به در دکان آقا قصبه. صاف وایسا. آقا قصبه که چیز افتاد به کی؟ به خاله سوسکه. به خاله سوسکه گفت چی آقا قصابه؟ گفت اگه زن نه من گفت خاله سوسکه. چرا سیاه کسکه میزی لکه میزی کجا میری؟ میرم با همه جون سو کنم با همه جون. خب بعدش گفت چی آقا قصابه بهش؟ آقا قصابه چی گفت بهش؟ اگه زن من میشی گفت زن من میشی؟ اگه زن من میشی خب گفت اگه زن تو بسم وقتی که دوامون بشه منو با چی میزنی؟ خب بعد چی گفت؟ آقا قصابه گفت با چی میزنتش خاله سوسکه رو؟ با این قصبه. نه با این چی؟ با این؟ با این شطور قصبه. آه بعد خاله سوسکه چی گفت؟ گفت نه اگه زن تو بسم کسته میزن. اوکی خاله سوسکه کجا رفت؟ رفت تو رسی به در دکان آقا بقاله که چشش افتاد به خاله سوسکه. گفت خاله سوسکه چه درستی کفسکه میزی لکه میزی کجا میری؟ میرم به همه جون سو کنم به همه جون. خب گفت آقا گفت خاله سوسکه زن من میشی اگه زن تو بسم وقتی که دوامون بشه ما رو با چی میزنی؟ با این سنگ ترازو. نه اگه زن تو بسم کسته میشم. خب بعد خاله سوسکه کجا رفت؟ رفت و رسید به در دکان آقا نه آقا موشه. آقا موشه. آقا موشه داشت چیکار میکرد؟ پنبه آها خب و تکا داشت متکا درست میگه پنبه میزد. خب بعدش چی گفت؟ بدم چشش افتاد به خاله سوسکه. یه دل نه 100 دل بگو. عاشق یه خاله دل نه 100 دل صد خاله سوسکه. عاشق خاله سوسکه شد. صد سوسکه. خب بعدش چی شد؟ گفت آقا گفت خاله سوسکه تا درست گفت خاله سوسکه تا درست کسکه میزی لکه میزی کجا میری؟ میرم به همه جون سو کنم به همه جون. گفت آقا موشه زن من میشی؟ گفت اگه زن تو بسم وقتی که دوامون بشه من رو با چی میزنی؟ با این نم نازوکم. با این دومه نم نازوکم. قربونش برم. بعد چی شد؟ بعد گفته پس من زن تو میشم. میشم. بعد چیکار کردن خاله سوسکه و آقا موشه؟ آقا موشه با خاله سوسکه عروسی کردن. بی اند. خب حالا قصه شعر چیزو بخون برای مامان. شعر ما بچه های نازنازی رو. ما با تای نازنازی میریم یواش بازی کنیم. خب دست به گلان نزنی هر کی به گل دست بزنه شپره ریزش میزن. شپره پره تو نگاه کن. یه خورده به من نگاه کن. شپره خیلی قشنگه دوره پراس رنگ و رنگه. بارکلا یپی. حالا اون شعر ای زنبور طلایی رو بخون. زنبور طلایی نیش بزن به گلا. نه ای زنبور طلایی نیش میزن. مامان بردار تلفنو.
بگو. سپرکا بارا خوابید